میدونستین آثاری توی ایجه استحوان کشف شده که در حد تخت جمشیده؟ قصه از اونجا شروع میشه که کردها یه زمانی تو استان فارس حکومت داشتن و 300 سال هم حکومت کردن. اسمشون ملوک شبانکاره بوده و خودشون هم میگفتن ما از نوادگان ساسانیان هستیم. این آثار گرانبها اغلب تو پایتختشون به جا مونده، شهر تاریخی ایج. تا حالا اسمشو شنیدین؟ یه شهر زیبا و تاریخی بین کوه‌ها، دقیقاً بین استحوان و داراب و نیریز و فسا. اینجا مرکز ناحیه دارابگرد و 300 سال پایتخت حکومت شبانکاره بوده. چهارراه تاریخی جنوب فارس بوده و همه شهرهای مهم رو هم به هم وصل می‌کرده. به خاطر همین ملوک شبانکاره توش قلعه می‌سازن که از عجیب‌ترین قلعه‌های ایران هم هست. قلعه دارالامان و 40 برکه. دارالامان روی قله کوه ساخته شده و 40 تا برکه توش قرار داره تا هر کسی تو قلعه هست تا ماها نیاز به تامین آب از بیرون قلعه نداشته باشه. میگن تا 300 سال هیچ کس نتونست به این قلعه نفوذناپذیر وارد بشه و بالاخره آل مظفر بودن که به یکی از طولانی ترین سلسله های حکومتی فارس خاتمه دادن. قلعه رو هم تخریب کردن تا ایج هم کم کم از رونق بیفته. البته ایج حالا قطب تولید انار فارسه. یه جاذبه جدید هم داره که باز اسمش رو سر زبونا انداخته. بزرگترین فروچاله خاورمیانه، چاله‌ای به قطر 80 متر وسط زمینای کشاورزی. به نظرتون چرا نزدیک همه آثار تاریخی استان فارس فرونشست رخ میده؟ کارشناسا میگن علتش صرفاً برداشت بی‌رویه آب هست که تو این چند دهه با کشاورزی صنعتی رخ داده. به نظرتون وقتش نیست یه تغییری تو نوع کشاورزی و آبیاریمون بدیم تا بتونیم تاریخ چند هزار ساله سرزمینمون رو از نابودی نجات بدیم؟